اول امشب افغانستان در یک قدمی سقوط کامل به دست طالبان. اشرف غنی گفته به زودی نتیجه مشورت‌ها درباره وضعیت کشور را به اطلاع مردم میرساند. آیا جهان بازگشت طالبان را به قدرت خواهد پذیرفت؟ گفتگو با محمد نعیم سخنگوی طالبان در دوحه قطر تا لحظات دیگر. آیا طالبان دنبال مشارکت در قدرتند یا ساقط کردن دولت افغانستان؟ تصویر تیره و تار شیوع کرونا در ایران. ستاد ملی مقابله با کرونا اعلام کرده از دوشنبه 25 مرداد تا شنبه 30 مرداد کل کشور تعطیل خواهد شد. و نایاک زیر ذره‌بین. آیا واقعا شورای ملی ایرانیان آمریکا برای جمهوری اسلامی لابی می‌کند؟ به تیتر اول خوش آمد. سلام و وقت بخیر. با نزدیک شدن طالبان به دروازه‌های کابل، اشرف غنی رئیس جمهوری امروز در پیامی کوتاه در رابطه با وضعیت کشور صحبت کرده و گفته تمرکزش بر جلوگیری از افزایش بیشتر خشونت و جلوگیری از آوارگی مردم افغانستان. در حالی که می‌دانم که از حال و آینده‌تان نگران هستید، برایتان اطمینان می‌دهم که به عنوان رئیس جمهورتان تمرکز من بر این است تا از گسترش بیشتر بی‌ثباتی، خشونت و آوارگی مردمم جلوگیری کنم. با این حال جان کربی سخنگوی وزارت دفاع آمریکا نیروهای امنیتی افغانستان رو به اینکه آمادگی رسمی لازم برای مقابله با طالبان ندارن متهم کرده و اون رو نگران کننده خونده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران از افغانستان تا قطر این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما شاید بد نباشه با هم نگاهی به آغاز حضور ارتش آمریکا در افغانستان برای سرکوب القاعده و طالبان در سال 2001 تا امروز بندازیم. حدود یک ماه بعد از حملات 11 سپتامبر 2001 و آمریکا، در 7 اکتبر همون سال جورج بوش رئیس جمهوری وقت آمریکا اعلام کرد که به افغانستان حمله میکنه. به فرمان من ارتش ایالات متحده حمله به اردوگاه‌های آموزشی تروریست‌های القاعده و تأسیسات نظامی رژیم طالبان در افغانستان را آغاز کرد. بیش از 2 هفته قبل من درخواست‌های روشن و مشخص خودم از رهبران طالبان را مطرح کردم، اما به هیچ کدام آنها پاسخ داده نشد. حالا طالبان بهای این بی‌اعتنایی را خواهد پرداخت. حدود 3 ماه بعد مجله تایم این تصویر رو روی جلد خودش گذاشت با این نوشته که آخرین روزهای طالبان. اما حالا بعد از 20 سال طالبان دوباره تا اونجا قدرت گرفته که به حدود 80 کیلومتری کابل رسیده. گفته میشه حدود 250,000 افغان ناچار به ترک خانه و شهرشون شدن و حتی بعضی اخبار حاکی از کوچ داخلی مردم سایر مناطق افغانستان به داخل شهر کابل تا شاید اونجا از گزند طالبان مصون بمونن. همونطور که میبینید طالبان در حال حاضر مناطق میدان وردک، لوگر، کنر و پکتیا رو هم از کنترل نیروهای دولتی افغانستان خارج کردن و عملاً به اطراف کابل رسیدن. با این حال اشرف غنی گفته به عنوان یک رسالت تاریخی تلاش میکنه تا این جنگ تحمیلی به گفته او باعث از دست رفتن دستاوردهای 20 ساله مردم افغانستان نشه. به عنوان یک رسالت تاریخی تلاش میکنم تا نگذارم جنگ تحمیل شده بر مردم افغانستان بیشتر از این باعث کشتار مردم بیگناه، از دست رفتن دستاوردهای 20 ساله شما، تخریب تأسیسات عامه و بی‌ثباتی دوامدار شود. همکارم تاج الدین سروش اینجا در استودیو با ماست و همینطور محمد نعیم سخنگوی گروه طالبان در دوحه قطر هم به ما پیوسته. اول از همه با همکارم شروع میکنم. تاج الدین سروش از تازه ترین وضعیت پیشروی‌های طالبان بگو. خب فرداد لحظات پیش خبرهای تایید نشده رسید که شهر میمنه مرکز ولایت فاریاب به دست طالبان سقوط کرده. با این تصرف 22 شهر افغانستان فعلا در کنترل طالبان است و گزارش‌های میرسه که پیشتر گزارش‌هایی داشتیم که ولایت‌های کنر در شرق افغانستان، پکتیا و پکتیکا هم 2 ولایت همجوار در شرق افغانستان به تصرف طالبان درآمد. امروز چهارمین ولایت است که به تصرف طالبان در میاد. ساعت پیش اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان هم آخرین جلسه ایش با رهبران سیاسی در کابل داشت و در اعلامیه‌ای که از سوی ارگ رئیس جمهوری افغانستان منتشر شده آمده که آقای غنی یک هیئت با صلاحیت تعیین کرده تا این هیئت با گروه طالبان که قرار است
ساعت تا ساعت دیگه از آقای نعیم بشنویم که چی خواهد گفت. مذاکره خواهد کرد و به قطر خواهد رفت و این از الف تا یا در صلاحیت داره که با طالبان گفتگو بکنن بر سر این که چی شود در آینده و چی راهی وجود داره که از این بحران عبور کرد و این بحران نقطه پایان بخشیده شود برش. ولی ببینیم که این هیئت با طالبان چی خواهد کرد و چی وقت به قطر خواهد رفت. اینو باید منتظر بمانیم. هرچند جهان و آمریکا و کشورهای غربی نگران و عمیق وضعیت در افغانستان است. سازمان ملل دبیر کل سازمان ملل اعلام کرده آقای گوترش که وضعیت در افغانستان از کنترل خارج شده و نمیتونه کنترل بکنن. کشورهای غربی 3000 سرباز آمریکا فرستاده، 600 هم بریتانیا فرستاده و کشورهای دیگه هم فرستادن تا اینکه شهروندانشان که در افغانستان گیر ماندن اونا را از افغانستان بیرون بکشن. آقای نعیم، درخواست اصلی شما در این مذاکرات چه است؟ آیا واقعا به دنبال مذاکره و تقسیم قدرت هستید یا میخواید دولت افغانستان رو سرنگون کنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نخست با شما، با همکاران شما، با همه بینندگان و شنوندگان و با ملت عزیز و مجاهد و رنجیده خوش سلامات احترامات خوش را عرض می‌دارم. در این دو نقطه که شما یاد کردین که سرنگونی نظام و به اصطلاح تسلط یا مشارکت قدرت یک شام هدف ما نیست. هدفهای ما واضح از ابتدا ما گفتیم که جهاد ما که از 20 سال بدون جریان داره برای استقلال و آزادی کشور ملت ما است و دیگه به اینکه یک نظام اسلامی مستقل و قوی در کشور به میان بیاید تا بتواند جوابگو به خواسته های ملت باشه، نمایندگی از ملت کرده بتواند. هدف ما همین است. به می خاطر ما گفتم که به می هدف ما از طریق گفتگوها ترجیح میدهیم. اولویت ما است که به این هدف از طریق گفتگوها برسیم. فعلا هم ترجیح ما همین است که از طریق گفتگوها و مذاکرات به این هدف برسیم. هر دو هدف ان شاء الله در حالت ان شاء الله که برسیدن آنها است. دیگه هدف ما است، نه سرنگونی هدف ما است و نه اینکه تقسیم قدرت رو چون ما به خاطر قدرت ما نه جهاد کردیم و نه جهاد میکنیم. اگر هدف ما قدرت می بود، چوکی ها می بود، در 2001 ما در قدرت بودیم عملا. آخه بالاخره شما در روند سیاسی که دارید شرکت نمی‌کنید، با اسلحه دارید میرید ولایت به ولایت وارد شهرها میشید دیگه، یعنی تصرف شهرها و گرفتن قدرت است. موضوع بسیار خوب و واضح است. ما برای اینکه مشکل از طریق گفتگوها گردد بسیار تلاش های داشتیم و عملا به همه جهان ثابت است که از چشم پوشی کرده نمیتونه. ما به خاطر اینکه مشکلات از طریق گفتگوها حل گردد برای 3 ماه پیشنهاد کردیم که یک کاهش در عملیات باشه. در اون ما گفته بودیم که ما به ولایت حمله نمیکنیم، به مراکز ولسوالی ها و حملات استشهادی و حملات هجمات بزرگ را انجام نمیدهیم. این چیزا را ما قبول کرده بودیم با اینکه در توافقنامه نبود، اما ما طرف مقابل صرف این را می‌خواستیم که چیزی که در توافقنامه آمده که رهایی زندان ها است، زندانی است و دیگه ای که ختم لیست های سیاه که نام های بزرگای ما اسلامی وطنداران درج شده به پایان برسه. این دو نقطه را در توافقنامه همگی پذیرفته بودند. ملل متحد هم را تایید کرده بودند. ما هم چیزا می‌خواستیم ولی که متاسفانه کس به او اعتنا نکرد. باز روز شما در جریان هستین که در عید سعید الضحی چند قبل ما عملاً 3 روز عملیات خود را متوقف ساختیم و همچنان صدها تن از زندانی های اداره کابل را رها کردیم. به این که یک حسن نیت است، میشه یک اقدام باشه، می ابتکار ما خود ما کردیم که مشکلات به خیر به پایان برسه. اما طرف مقابل چی کرد؟ در روز دوم عید اعلان جنگ کردن. باز در روز سوم مثلا باز اعلام جنگ کردن. تقاضای عقلی بود که کم از کم آنها هم یک گام می‌برداشتن تا شما مدت‌ها نگران حضور نیروهای خارجی بودید که اونها کم و بیش رفتن دیگه، آمریکایی از افغانستان رفتن. آیا اون چیزی که در ذهن شما از افغانستان ایدئال شما چیزی شبیه به قبل از سال 2001 میلادی هست که مثلا زنان رو در استادیوم می‌کشتید، اعدام می‌کردید، یا کسانی رو که حجاب رعایت نمی‌کنن شلاق می‌زدید، یا دختران از رفتن به مدرسه و دانشگاه محروم میشن؟ این ایدئال شما هست برای آینده افغانستان در سال 2021؟ متاسفانه در چیزی را که شما برداشت یا بیان کردین اتهامات است که سابق بر ضد ما بر علیه ما اتهامات صورت گرفته، چون مطبوعات در اختیار ما نیست، مطبوعات در طرف اختیار طرف مقابل ما بودن. آنها بر ضد ما 20 سال تبلیغات کردن. چیزی را که شما گفتین هم تبلیغات بود. اما آقای نعیم تصاویرش منتشر شده، معنی که فقط مکتوب که نیستش که مصور هست. شما میتونید در اینترنت در شبکه‌های اجتماعی نیروهاتون رو ببینید که وقتی وارد شهرهای مختلف میشن چه رفتاری میکنن.
خب ما بردان اگر شما فرصت بگذارید میایم. تصرفات فردی در هر کنج و کنار جهان صورت میگیره. شما برای ما نشان دادن نمیتونید. در همه جهان امو دولتی که بسیار امن‌ترین دولت‌های جهان باشه، در اونجا مشکلات می باشه، تخلفات صورت میگیرن. اصلا قانون برای چی است؟ قانون برای این باشه که کسی تخلف میکنه از باز با اون تعامل صورت بگیره. دیگه به اساس تخلفات فردی، تصرفات فردی، اشتباهات در هر جای کنار در هر جای جهان هستند. اما پالیسی امارت اسلامی افغانستان از ابتدا تا حال همین مطابق شریعت اسلامی می باشد. و دیگه ای که ما بگوییم چی میکنیم چی نمیکنیم، ما فکر میکنم بهتر چیز است که حالا شما میدونین، شما خودتون در راپورهایتان گفتین که تقریبا در حدود 24 ولایت تحت تسلط امارت اسلامی افغانستان است که در آنها ولایت بسیار بزرگ مثلا هرات و قندهار و هلمند و دیگر ولایت بزرگی در تسلط امارت اسلامی افغانستان است. در اونجا مردم چه قسم زندگی میکنن؟ همین چه اتهاماتی که بسته میشد تا هنوز متاسفانه که هنوز بعضی‌ها مغرضانه تبلیغات میکنن. پس این همه اتهام هست، یعنی در یک افغانستانی که شما درش کنترل دارید زنان همچنان آزاد خواهند بود، رسانه‌ها میتونن شما رو نقد بکنن، مثلا این نفر بخواد بی حجاب بیاد بیرون میتونه بیاد بیرون، دخترها میتونن به مدرسه و دانشگاه برن. اینو تایید میکنید آیا؟ ما بارها پالیسی ما را اظهار داشتیم. اول ما به نقطه خبرنگارها و مطبوعات، امروز شاید شما دیده باشین که دیروز از طرف مجاهد صاحب که بیان صوتی پخش یا پیام صوتی ثبت نشر شد. خب الان دارم ازتون میپرسم دیگه، بگید آره یا نه. آره و نه شاید نشه، چون ما میخوایم مردم بفهمن که واقعا چی است. ما براتون گفتم که زن در اسلام، ما مسلمان هستیم، در چوکات اصول دینی مبارک اسلام زن حق تعلیم را دارد، زن حق کار را داره، زن حق ملکیت را داره. اما با کدام شیوه که مثلا دیگران میخواه، مثلا در غرب و در اروپا آنها با ما در عقیده اختلاف داره، در زندگی اختلاف داریم، در فکر و نظر اختلاف داریم. این در هیچ جای کشور نیست که همه دنیا همه مردم با یک شکل با یک شیوه زندگی بکنن. این مخالف فطرت است. هر جامعه هر کشور از خود اصول داره، از خود ارزش‌های داره، باید ارزش‌های کشور در نظر گرفته شود. اگر ما خواسته باشیم که همه مردم جهان، همه مخلوق با یک انسان و با یک طریقه زندگی بکنه، فکر می‌کنم مخالف طبیعت و فطرت است که کسی را عملی کرده هم نمی‌تواند. دیگه ما باز تکرارا میگیم که بیان آزادی، حقوق زن، حقوق اقلیت، حقوق شهروندان و هموطنان ما بالکل مسئول است در چوکات دین مبارک اسلام و در پرتو منافع علیای کشور ما. ممنونم از شما. محمد نعیم، سخنگوی طالبان در دوحه قطر با ما. سپاسگزارم. در حالی که پیشروی‌های طالبان ادامه داره، شماری از چهره‌های سیاسی در شمال افغانستان در برابر پیشروی طالبان به سمت شهر مزار شریف مقاومت می‌کنند، از جمله رهبر جنبش ملی اسلامی عطا محمد نور. همین لحظه ساعت 1:15 بعد از ظهر و روز شنبه دشمن حمله کرده بودند کمربند و بعد یک کمی تغییر ولی الحمدلله با شهامت نیروهای قوای مسلح، مجاهدین و بسیج ملی، مناطق از دوباره تصفیه شد و به عقب زده. خالد نور، پسر عطا محمد نور و عضو هیئت مذاکره کننده صلح جمهوری اسلامی افغانستان از مزار شریف با ماست. آقای نور، میدونم که پدر شما به همراه تعداد دیگر در شمال افغانستان دارن تلاش میکنن جلوی طالبان مقاومت بکنن. چقدر تا حالا موفق بودن؟ گزارش‌های ضد و نقیضی داریم از اونجا. تشکر. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و تمام بیننده های شما. خوشبختانه در طول 2 ماه اخیر که همواره بالای بلخ، ولایت بلخ و خصوصا شهر مزار شریف حمله بوده، ما تانستیم نیروهای دولتی، نیروهای امنیتی ملی، نیروهای اردوی ملی با شمول بسیج ملی و نیروهای مقاومت در مقابل طالبان مقاومت بکنه و اونا رو نگذاره. البته در طول 5-6 روز اخیر حملات طالبان بسیار گسترده بوده. امروز طالبان تا آخرین حد توان خود استفاده کردند، از 3 استقامت شهر همزمان حمله کردند که از 4 صبح آغاز شد و تا نزدیکای شام که خوشبختانه نیروهای ما و نیروهای دولت ما تانستن که تمام این حملات رو دفع بکنن و از شهر دفاع بکنن. طبیعی است که در بعضی مناطق پس و پیش شد، بعضی مناطق 3 بار دست به دست شد، ولی ما تمام مناطق دوباره
به دست خود داریم. ممنونم از شما خالد دور، پسر عطا محمد نور و عضو هیئت مذاکره کننده صلح جمهوری اسلامی افغانستان از مزار شریف با ما و تاج الدین سروش همکارم اینجا در استودیو. ممنونم از هر دو شما. بیننده تیتر اول هستید. نگاه دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم. با ادامه پیشروی‌های طالبان در سراسر افغانستان، اشرف غنی رئیس جمهوری کشور گفته افغانستان با خطر جدی بی‌ثباتی مواجه شده و به زودی نتیجه مشورت‌هاش درباره وضعیت کشور رو به مردم اطلاع میده. بعد از درخواست‌های پرشمار برای تعطیلی 2 هفته‌ای، سرانجام ستاد مقابله با کرونا در ایران با تعطیلی 6 روزه در ایران موافقت کرده. امشب شورای ملی ایرانیان آمریکا یا نایاک رو و اتهام‌های لابیگری برای جمهوری اسلامی توسط این گروه رو زیر ذره می‌بریم. و معاون وزیر خارجه ایران گفته توافق برای آزادی 10 زندانی 2 تابعیتی از جمله انوشه آشوری بین ایران و بریتانیا و آمریکا هفته‌ها پیش انجام شده بود، ولی ایالات متحده کارشکنی کرده. و اما در زیر ذره بین امشب، نایاک چیه؟ نایاکی ها کی هستند؟ جواد ظریف و احمدی نژاد با نایاک چه ارتباطی دارن؟ آیا نایاک همونطور که بعضی از منتقدانش میگن لابی جمهوری اسلامی در آمریکاست، یا اونطور که خودشون میگن مدافع حقوق ایرانیان آمریکا؟ امشب نایاک رو زیر ذره بین میبریم. شب 11 اسفند سال 85 فؤاد الزایات وارد کازینوی آسپینالز در لندن میشه و 2 میلیون پوند توی قمار میبازه. کار به دادگاه میکشه. مدارک دادگاه نشون میده الزایات از مهر 1373 تا فروردین سال 85 91 میلیون پوند فقط در کازینوی آسپینالز قمار کرده و 23 میلیون پوند باخته. اما این قمارباز سوری بهمن سال 81 در کازینوی لس ای در لندن مهمان سیاستمداری به نام باب نی بود، نماینده جمهوریخواه مجلس آمریکا که بعدها به زندان افتاد. بعدها معلوم شد الزایات به باب نی هزاران دلار رشوه داده بود تا معافیتی در تحریم‌های آمریکا ایجاد کنه. دلیلش الزایات قرار بود هواپیمای تشریفاتی برای سران حکومت ایران به سفارش جمهوری اسلامی خریداری کنه و به ایران بفرسته. شاید این نقطه خوبی برای آغاز داستان نایاک باشه، چرا که 2 آمریکایی دیگری که در این سفر به همراه نی بودن همون سالها به تریتا پارسی کمک می‌کردند تا کمیته موازی با نایاک جهت عادی‌سازی روابط ایران و آمریکا راه بندازه. نایاک یا شورای ملی ایرانیان آمریکا سال 2002 یعنی 1380 شمسی تأسیس شد. اهدافش اونطور که خودشون میگن ایناست: ایجاد یک نیروی سیاسی برای جامعه ایرانیان آمریکایی در جهت صلح و گفتگو، تأمین قوانین مهاجرتی برابر و محافظت از همه آمریکاییان، و میشه گفتش که کم و بیش طرفدار برجام و ضد جنگ هم هستن. Of NIAC as a political force is really remarkable. They've changed the conversation. گواهینامه نایاک در اون زمان اجازه لابیگری رو نمیداد. تریتا پارسی اما با کمک همون 2 آمریکایی و شخصی به نام داریوش بقایی در تلاش بودند تا در کنار نایاک مؤسسه موازی جهت بهبود رابطه ایران و آمریکا تشکیل بدن. موضوع تحریم‌هایی که اتفاقاً مانع معامله هواپیمای تشریفاتی هم میشد در سند چشمانداز و مؤسسه وجود داشت. این مؤسسه اما هیچ وقت شکل نگرفت. این هم ایمیل تریتا پارسی که اون موقع رئیس نایاک بود به اون 2 آمریکایی. موضوع ایمیل اینه: جهت ایجاد یک لابی ایرانی آمریکایی، و در متنش اومده که در ابتدا باید روی موضوعاتی که مناقشه برانگیز نیستن تمرکز کرد، مثل ویزا و موضوعات مربوط به تبعیض. در واقع استراتژی اولیه‌شون کسب اعتبار میان جامعه ایرانیان آمریکا بود. البته فکر راه انداختن لابی در آمریکا به سالهای قبل‌تر از اون و همکاری سیامک نمازی با تریتا پارسی برمیگرده. اما سیامک نمازی کیه؟ اون مدیر شرکت آتیه بهار بود، شرکت ایرانی که رد پاش رو میتونید از صنایع نفت و گاز تا انرژی‌های نوین و مؤسسات رفاهی پیدا کنید. این هم باید گفت که سیامک نمازی حالا در زندان جمهوری اسلامیه. وقت ما اجازه نمیده روابط اقتصادی داخلی و خارجی آتیه بهار رو در این زیر ذره بین کامل بررسی کنیم. اینهایی هم که پشت سر من می‌بینید پرسنل، هیئت مدیره و مشاوران نایاک هستند. جمال عبدی جایگزین تریتا پارسی شده و فعلا رئیس نایاک. در میان هیئت مشاوران اشخاص شناخته شده مثل رضا اصلان و احمد کریمی حکاک هم به چشم میان.
موافق براندازی جمهوری اسلامی هستین؟ بله براندازی هست. براندازی یعنی رژیم چنج. من 100% موافق دموکراتیزیشن هستم ولی من یعنی چی؟ برای من این سوالش اینجوری جواب میدی. من کاملا موافق جمهوری اسلامی براندازی هستی یا نه؟ اگه بذار من سوال جواب بدم که میدیدی. این یس اور نوه. بله دیگه. من گفتم یس ولی یس من اینطوریه. اگه بگی آره، بله آره من میرم سوال بعدی رو میکنم. من گفتم بله ولی یه چیز خیلی مهمی هست. ما نباید اشتباهات 1979 رو تکرار کنیم. اما نایاک چقدر پول در میاره؟ میشه دید که میانگین درآمد این مؤسسه در طی این سالها رو به افزایش بوده. نایاک خودش رو مستقل میدونه و اعلام کرده که از هیچ دولتی پول نمیگیره. به گفته خودشون 80% درآمدشون از کمک‌های فردی و 20% دیگه هم کمک مالی مؤسساتی مثل صندوق برادران راکفلر و مؤسسات دیگه میاد. طبق اسناد مالی که در دسترس عموم، نایاک سال 2018 میلادی بیش از $1 میلیون درآمد داشته که از این مقدار نزدیک به $281,000 به تریتا پارسی و $111,000 به جمال عبدی پرداخت شده، یعنی 37% درآمد اون سال پاداش یا حقوق این دو نفر بوده. اما آیا نایاک لابی جمهوری اسلامیه؟ نایاک میگه که لابی جمهوری اسلامی نیست و این رو یک اتهام میدونه. بهار سال 87 نایاک و تریتا پارسی از حسن دایی شکایت کردند. دلیل شکایت این بود که حسن دایی نوشته بود که باور داره نایاک لابی آخوندا و عامل نظام جمهوری اسلامیه. نایاک هم گفته بود این تهمت باعث شده اعتبارش خدشه‌دار بشه. دادگاه در واقع بررسی این که نایاک لابی جمهوری اسلامی هست یا نه نبود، بلکه بررسی این بود که آیا آقای دایی دروغ گفته یا سوء نیتی داشته. این دادگاه 53 ماه طول کشید و بالاخره سال 91 دادگاه به نفع دایی رأی داد و همه اتهامات علیه او رو رد کرد و حتی نایاک رو وادار کرد تا بخشی از هزینه‌های حقوقی حسن دایی رو پرداخت کنه، چیزی در حدود $183,000. در جریان مذاکرات برجام من موقعیت ویژه‌ای داشتم. به دولت اوباما مشاوره میدادم و همینطور دسترسی بسیار خوبی به مذاکره کننده های ایرانی داشتم تا دیدگاه اونها رو هم بدونم. اتفاق معمولی بود که اول هفته در جلسه کاخ سفید باشم و آخر هفته هم یک جلسه خصوصی 2 ساعته با وزیر امور خارجه ایران داشته باشم. دادگاه نایاک باعث شد تا مستنداتی از رابطه نایاک با مقامات جمهوری اسلامی برملا بشن. برای مثال باب نی تریتا پارسی رو در جریان پیامی بسیار محرمانه قرار داده بود که از طرف کمال خرازی و با اطلاع خامنه‌ای به آمریکا فرستاده شده بود. پیامی که در سال 82 از طریق سفیر سوئیس در تهران و به وسیله باب نی به دولت آمریکا رسید. بین سال 2006 و 2007 تریتا پارسی با ظریف که اون موقع نماینده ایران در سازمان ملل بود دیدار میکنه و ظریف نسخه‌ای از همون نامه محرمانه رو برای انتشار در رسانه‌ها به پارسی میده. اسناد به دست اومده همچنین نشون میده ظریف و پارسی با هم مکاتبه و دیدار داشتن. تریتا پارسی همچنین با معاون ارشد احمدی نژاد، سمره هاشمی و علی اصغر سلطانی سفیر وقت ایران در سازمان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دیدار داشته. و البته مدارکی که نشون میده نایاک در تلاش بوده بین مقامات جمهوری اسلامی و آمریکایی دیدارهای غیر رسمی برگزار کنه. در حال حاضر نایاک که مخالفان سرسختی بین گروه‌های اپوزیسیون داره به طور علنی میگه از دیدار با مقامات هر حکومتی از جمله جمهوری اسلامی برای گفتگو استقبال میکنه. اما اگر این مذاکرات چیزی به ما آموخته باشه، اینه که اگر مایلی تغییری در سیاست‌های ایران ببینید، این میبایست همراه با تغییر در سیاست‌های امریکا باشه. همونقدر که در واشنگتن میپرسن پس کجاست تغییر سیاست‌های ایران؟ قطعاً کسانی هم در تهران میپرسن تغییر در سیاست‌های امریکا کجاست؟ نایاک همچنین گفته که با سرکوب معترضان و رفتارهای غیر انسانی جمهوری اسلامی مخالفه و خودش رو حامی حقوق بشر میدونه. در وبسایت نایاک هم از این نوع مطالب زیاد وجود داره. در جریان دادگاه دایی و نایاک یکی از اتهامات تریتا پارسی به دایی این بود که دایی نایاک رو عامل نظام جمهوری اسلامی میدونه، در حالی که انتقادات نایاک به جمهوری اسلامی رو نادیده گرفته. قاضی این ادعا رو رد کرده بود و نوشته که این که پارسی بیانیه‌هایی ارائه میکنه که حاوی دیدگاه‌های متوازنه و هر دو طرف رو مقصر میدونه، منافاتی با اینکه او عامل رژیم جمهوری اسلامی باشه نداره و چند خط پایین‌تر گفته با توجه به آوازه جمهوری اسلامی هر گماشته‌ای بهره‌مند از هوشی متوسط تمایل نداره گماشته حکومت ایران معرفی بشه. احسان زاهدانی مدیر ارتباطات اجتماعی نایاک از لس آنجلس با ماست. آقای زاهدانی، میدونم که نایاک و خود شما نایاک رو به عنوان یک سازمان مدنی در آمریکا معرفی میکنید. فکر میکنید چرا اینقدر بین به خصوص اپوزیسیون ایران چنین تصویری دست کم وجود داره که نایاک لابی جمهوری اسلامیه؟
سلام و درود خدمت شما آقای فرداد و بینندگان عزیز ارجمند. من ابتدا لازم است که خدمت شما توضیح بدم که بخش‌هایی از این گزارش که شما الان منتشر کردید در واقع واقعیت نداره و کذب هست و حالا من اگه خواستید اشاره میکنم به کدوم بخشی که در واقع متاسفانه بیان این که مثلا اون دادگاهی که جناب گفتید آقای دایی در واقع دادگاه به نفع آقای دایی رئیس صادر کرد، اینطور نبود. در واقع اون یک دادگاهی بود که نایاک در واقع شکایت کرده بود و در نهایت میدونید که تهمت و افترا در آمریکا ثابت کردنش بسیار بسیار مشکل هست و آقای دایی بود که بعد از یک مدتی اون حرف خودش رو تغییر داد و گفتن که در واقع ایشون فکر می‌کردن که نایاک لابی میکنه برای جمهوری اسلامی. وقتی که شما سوء نیت نداشته باشین در آمریکا، میتونید فکرتون رو بر اساس آزادی بیان و متممای قانون اساسی آمریکا بیان کنید و هیچ کس در آمریکا نمیتونه شما رو به اتهام در واقع افترا و تهمت محکوم کنه. متقاعد شده دیگه دادگاه به نفع شما که رأی نداده. آیا این کذب هست که دادگاه به نفع شما رأی نداده؟ در آمریکا جناب فرداد هیچ کس در تاریخ 70-80 ساله گذشته 100 سال اگه مراجعه کنید به شکایت‌های حقوقی که برای افترا و تهمت بوده، از هر 100 مورد 99% نتونستن ثابت کنن که چرا باید ثابت کنن که شخص مورد نظر در واقع نبردم شما بردید. حتما گمان می‌کردید که موضعتون اینقدر قوی هست که علیرغم وجود حمایت‌های متمم اول قانون اساسی آمریکا میتونید در دادگاه پیروز بشید. نتیجهش به هر دلیلی به ضرر شما بوده و شما در دادگاه باختید دیگه. این که واقعیته. در واقع ثابت کردن تهمت و افترا کاری تقریبا غیر ممکن هست، مخصوصا وقتی که اون شخصی که علیه شکایت شده تغییر موضع بده و بگه که من به جایی که در واقع اتهامو من زدم در واقع فکر می‌کردم که این در واقع اتهام مطرح بوده. حالا بپردازیم به در واقع سوال شما جناب فرداد. مسئله اینه که سازمان نایاک یک سازمان ضد جنگ و ضد تحریمه. هر سازمانی که در آمریکا در واقع ضد جنگ و ضد تحریم باشه از طرف گروه‌های اپوزیسیون ایرانی متهم میشه به در واقع حمایت از نظام حاکم در ایران. این چیز خیلی شما هم اگه امروز فردا توییت بزنید و علیه تحریم در واقع اعلام موضع کنید، شما را متهم میکنن به حمایت از در واقع نظام حاکم در ایران. افغانستان هم ممکنه خیلی ها با دخالت نظامی آمریکا در افغانستان مخالف باشند ولی الزاما مثلا با رهبران طالبان ایمیل رد و بدل نمیکنن. سازمان شما تاریخچه‌اش نشون میده که روابط خیلی راحتی دست کم آقای مثلا توییتا پارسی مدیر سابقش با جواد ظریف وزیر خارجه جمهوری اسلامی و نماینده پیشین ایران در سازمان ملل داشته. تعداد ایمیلاشون زیاد هست و ادبیاتش هم که نگاه میکنید روابط خیلی حسنه‌ای بوده بین اونها. بله نگاه کنید، بحث اینه که از روز ابتدایی که نایاک در واقع تأسیس شد در سال 2002 در واقع رسالت سازمانی نایاک این بوده که تقویت در واقع صدای مردم ایرانی در آمریکا باشه و در جهت پیشبرد صلح و دیپلماسی عمل کنه، چرا که عرض کردم خدمتتون ما ضد جنگ و ضد تحریم هستیم. یکی از ابزارهای در واقع شما نمیتونید ادعا کنید که در واقع در جهت پیشبرد صلح و دیپلماسی تلاش میکنید ولی فقط در واقع روی کاغذ اعلام. بله در زمانی که نایاک در مدیریت آقای توییتا پارسی تلاش‌هایی شده که در واقع دولت‌هایی که مستقر بودن در ایران و آمریکا رو بتونن در واقع مجاب کنن که با هم گفتگو کنن، به جای تهدید، به جای در واقع گزینه جنگ روی میز در واقع به گفتگو رو اونها رو تعقیب کنن. خب یکی از این ابزارها همین بوده. مقام جمهوری اسلامی رهبر جمهوری اسلامی بارها گفته که مذاکره با آمریکا نداریم و بعد رفتارهای جمهوری اسلامی رو می‌بینید که میدونم خود شما هم بارها بیانیه دادید در سایتتون، مثلا سرنگونی همین هواپیمای اوکراینی، مثل رفتاری که با معترضان میکنن. به نظر شما جامعه جهانی چطور باید برخورد بکنه با یه همچین حکومتی؟ همچنان باید تلاش بکنه که خواهش میکنیم بیاید با ما مذاکره بکنید در مورد حقوق بشر، یا از اهرم‌های مثلا مثل تحریم میتونه استفاده بکنه؟ من نمیگم که حتما باید بکنه یا نه، ولی به هر حال تعدادی از ایرانی آمریکایی‌های هستن که حامی چنین سیاست‌هایی هستن. بله نگاه کنید، در سال 2009 قبل از اینکه مذاکرات برجام به اون شکل نهایی شروع بشه، وقتی که مذاکراتی در واقع قرار بود شکل بگیره بین دولت اوباما و ایران، نایاک در واقع تلاش کرد، این همین اسنادش هست اگه بخواید مراجعه کنید، تلاش کرد که در مذاکراتی که دولت اوباما تصمیم داشت با ایران انجام بده، موضوع حقوق بشر یک موضوع در واقع محوری قرار بده و یکی از دستاوردهای نایاک بود. در سال 2011 24 سناتور آمریکایی به تلاش‌های نایاک در واقع نامه نوشتن به وزیر وقت خارجه
خارجه آمریکا برای رأی مثبت آمریکا در شورای حقوق بشر برای انتصاب گزارشگر حقوق بشر. خب اینها در واقع کارهایی بوده که نایاک عملاً انجام داده برای در واقع تقویت حقوق بشر، برای محکوم کردن نقض حقوق بشر در ایران. من تعجب میکنم واقعا، این خیلی ادعای مضحکی هست که یک سازمانی که نزدیک به 12-13 سال عملاً در واقع تلاش کرده در جهت تقویت حقوق بشر در ایران و در واقع گروه‌های اپوزیسیون یا دیگران متهم میکنن. خب اینو من اشاره کنم که کسانی که متهم میکنن نایاکو افرادی هستن که در واقع جنگ طلب هستن در آمریکا، دست راستی‌های در واقع اسرائیل هستن و همچنین گروه‌های اپوزیسیونی که و تلاش دارن که رژیم همه که دست راستی نیستن، ولی با فرض دست راستی بودن هم که جرم که نیست که بالاخره یه عده از ایرانیان آمریکایی دموکراتن، یه عده جمهوری خواهن و شما میخواید چتری اونطوری که خودتون میگید باشید برای تمام ایرانی آمریکایی ها. طبیعتا تعدادی از اونها با برخوردهای شما مشکل دارن و معتقدن این راهی که شما پیش گرفتید باعث میشه که آن چهره واقعی که جمهوری اسلامی داره که بارها هم دیدیم در این سالهای اخیر چطوری رفتار میکنه با معترضان و اینها، منعکس نشه در بین آمریکایی ها. خب این خلاف واقع است جناب فرداد. شما خودتون اشاره کردین در گزارش، اگه دوستان به وبسایت نایاک مراجعه کنن، ما بخشی به اسم در واقع Human Rights Tracker یعنی رصد کردن نقض حقوق بشر در ایران داریم که مرتب نقض حقوق بشر رو به طور هفتگی در واقع منعکس می‌کنیم در رسانه‌های آمریکایی، چه در واقع اتفاقاتی میفته. همین امروز در واقع که دادگاهی در اروپا در جریان هست در محکوم کردن شخصی که در واقع متهم است به در واقع قتل و اعدام بسیار از ایرانیانی که در زندان موندن در دهه 60، ما اعلام حمایت کردیم، بیانیه صادر کردیم. همین در واقع چند مدت پیش اتفاقاتی که افتاد، هر هفته در واقع ما بیانیه به شدیدترین لحن ممکن در واقع ما بیانیه صادر می‌کنیم. تعجب می‌کنم که چطور می‌تونه یک گروه در واقع متهم بشه به لابیگری برای جمهوری اسلامی و اینقدر در واقع در جهت حقوق بشر در واقع کارهایی داشته باشه که معنیدار باشه. بحث شما اینترنت رو می‌دونید که پوشش دارید توی خبراتون قبلا که ما تلاش که سال 2009 که در واقع تحریم‌های فناوری که مردم ایران در واقع تحت مجازات قرار میده رو ما بتونیم لغو بکنیم. همین امروز در تلاش این هستیم. امروزی که در اینترنت در ایران قرار محدود بشه، ما داریم تلاش می‌کنیم که خنثی کنیم این تلاش‌ها رو از طریق شرکت‌های تکنولوژیکی که در آمریکا هستن خنثی بشه. این چه گروه لابیگری هست که داره در جهت در واقع منافع مردم ایران حرکت میکنه؟ اگه ما بحث رفع تحریم رو داریم مطرح می‌کنیم به خاطر که مردم ایران دارن مجازات میشن، رژیم حاکم مجازات نمیشه. ازتون بپرسم اگر مردم ایران بخوان که این حکومت سرنگون بشه، نه با جنگ، به هر شکل دیگری، آیا شما به عنوان یک سازمان مدنی در آمریکا از تلاش اونها برای تغییر رژیم حمایت میکنید یا معتقدید که رژیم جمهوری اسلامی باید سر پا باقی بمونه؟ اشاره کردید که ما یک سازمان آمریکایی هستیم، یعنی یک سازمان آمریکایی در آمریکا که مستقر شده بر اساس رسالت سازمانی که داره در واقع هیچ گونه دخالت ما نمیتونیم بکنیم در امور داخل ایران در واقع. اما ما از آرزو و آرمان‌های مردم ایران در جهت دموکراسی و در جهت در واقع یک حکومتی مبتنی بر حقوق بشر 100% حمایت می‌کنیم. این رو در همیشه در بیانیه ما منعکس شده. در 20 سال گذشته آقای فرداد فرزاد، شما بهتر می‌دونید که در 20 سال گذشته یا بیشتر هیچ گروه ایرانی در خارج از ایران بیشتر از چند ماه یا چند سال دوام نداشته. نایاک نزدیک 20 سال در واقع دوام داشته. این همه دستاورد داشته. دستاوردهای نایاک مربوط به یک گروه خاص ایرانی آمریکایی یا ایرانی نیست. دستاوردهای نایاک مشمول در واقع همه ایرانیان هست، چه گروه‌های اپوزیسیونی که مخالف نایاک هستند، چه گروهایی که موافق نایاک هستند. در واقع هدف ما تامین منافع ایرانی آمریکایی در آمریکاست و در زمینه حقوق بشر هم تامین منافع مردم ایران هست. این خیلی موضوع مهمی است. اگه ما بحث رفع تحریم رو داریم، اگه بحث دیپلماسی رو داریم، برای منافع مردم ایرانه، برای منافع ملی ایرانه، نه برای در واقع مقامات رژیم. ما همیشه طرفدار تحریم هوشمند مقامات بودیم، همیشه طرفدار تحریم کسانی که ناقض حقوق بشر بودند. حتی لیست اسامی رو ما تهیه کردیم، لیست کسانی که در زندان‌های ایران، در قوه قضاییه ایران در واقع ناقض حقوق بشر بودند و اینها رو در واقع تلاش کردیم که تحریم بشن و شدن و ادامه خواهیم داد. مسئله اینه که واقعا این بحث در واقع اتهامی که به نایاک زده میشه واقعا ناجوان مردانه است و من خوشحال میشم که اگر فرصت بیشتری باشه در برنامه‌های بعدی بیشتر برای شما توضیح بدم. حتما این بحث داغی هست، هر دفعه هم که شما بخواید تشریف بیارید حتما ما استقبال می‌کنیم. همونطور کسانی که ازشون اسپردید از جمله آقای حسن ادایی هم اگر بخوان در برنامه‌های ما حضور پیدا کنن حتما استقبال می‌کنیم. ممنونم از شما احسان زاهدانی، مدیر ارتباطات اجتماعی نایاک از لس آنجلس در کالیفرنیا با ما.
رئیس جمهوری ایران میگه 30 میلیون دوز واکسن کرونا به زودی خریداری میشه. رئیسی در جلسه ستاد ملی مبارزه با کرونا گفته نظر کارشناسان اینه که 60 میلیون دوز دیگه هم باید تامین بشه. این در حالیه که وزارت بهداشت ایران امروز آمار جانباختگان رو 466 نفر اعلام کرده. تقریبا اغلب شهرهای ایران هم در وضعیت قرمزن و قرار شده از دوشنبه تا شنبه کل کشور تعطیل بشه. دکتر شهرام کردستی مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ماست. آقای دکتر کردستی، گمان می‌کنید که این تعطیلی چند روزه در سراسر ایران میتونه کمکی بکنه به کاهش این وضعیت واقعاً بغرنج در ایران؟ ببینید، مسئله‌ای که مهم هست یه فرق هست بین تعطیلی و قرنطینه. اگر تعطیلی این هست که شما 5 روز تعطیلی بدین به مردم، خب برن مسافرت، دید و بازدید، مراسم شرکت بکنن و اینجور چیزها، خیر، این وضعیت رو فقط میتونه بدتر بکنه و پیک ششم بیماری رو بیاره جلوتر. اگر ما راجع به قرنطینه صحبت کنیم که شدیداً لازم هست در ایران، به خاطر اینکه اگه در مورد واکسن صحبت میکنید، واکسن احتمالاً جلوی پیک 7م، 8م یا 9م بیماری رو بگیره. در مورد پیک فعلی که کاری نمیتونه بکنه. کاری که باید کرد این هست که قرنطینه به معنای واقعی کلمه، یعنی نشستن توی خونه، بیرون نرفتن، مثل کاری که در بسیاری از کشورهای اروپایی یا کشورهای شرق آسیا انجام شد که از خونه بیرون نیان. حتی میتونه سازمان‌های دولتی کار کنن، دورکاری انجام بشه از طریق کامپیوتر و غیره. از خونه بیرون نیومدن مهم هست. اگر از خونه بیرون اومدن انجام نشه، 5 روز تعطیلی متاسفانه فقط یک شوخی تلخ هست که میتونه فاجعه رو بدتر هم بکنه. آقای کردستی، بالاخره روشن است به خاطر ناکارآمدی که دولت ایران نشون داده در این مدت در مقابله با بحث شیوع کرونا و حتی مشکلی که خود رهبر ایران به شکلی ایجاد کرده، عدم ورود واکسن‌های آمریکایی و بریتانیایی، بالاخره اعتماد چندانی بسیاری از مردم به حاکمیت ندارن و خیلی از موارد ممکنه همین شرایط قرنطینه هم به نظر میاد که بعضی رعایت نمی‌کنن و تا تعطیل میشه. من با دوستان و نزدیکان که صحبت می‌کنم میگن که تعطیل شده، مثلا رفتیم شمال. چه کار باید کرد واقعا که مردم رو متقاعد کرد که علیرغم ناکارآمدی حکومت، این قرنطینه و ماندن در خانه تا جایی که ممکن هست واقعا میتونه زندگی‌ها رو نجات بده؟ من کاملا درک میکنم ممکنه مردم گله داشته باشن، خسته شده باشن، گله ها به حقه و نمیخوام راجع به اون صحبت بکنم. اما یه چیز رو خواهش میکنم به عنوان کسی که دیده این بیماری رو از نزدیک باهاش در تماس بوده و فجایعی که میتونه به وجود بیاره. یه وقتایی ما احساس میکنیم خب این بیماری رو که فرزند من نمیتونه به من بده، پدر مادر من نمیتونه به من بده، برادرم نمیتونه به من بده، هر کسی میتونه این بیماری رو به شما بده اگر کاملا سالم باشه. از لحاظ روحی برای ما سخته که ارتباطاتمون رو کم بکنیم. علیرغم همه این واقعا بسیار مهمه، بجز کسانی که ما به طور معمول باهاشون زندگی میکنیم، ارتباطاتمون رو قطع بکنیم، در منزل بمونیم، در حداقل ارتباطات با بقیه باشیم برای یک دوره‌ای که حالا حدود 2 هفته یا 3 هفته، که واقعا اجازه بدیم کادر درمان بتونن به درمان برسن. وقتی که شما آمار دیروز 39,000 ابتلا و بیش از 500 نفر فوت کردن، این شوخی نیست. این کادر درمانی رو میتونه فلج بکنه و اینها چیزی هست که باید رعایت بشه تا حداقل بتونین نفسی بکشن و آماده باشن و بتونن کمکی بکنن. این خواهشی هست که حداقل ما از همه مردم داریم. ممنونم از شما دکتر شهرام کردستی، مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ما. معاون وزیر خارجه ایران گفته توافق برای آزادی 10 زندانی دو تابعیتی از جمله انوشه آشوری بین ایران و بریتانیا و آمریکا هفته‌ها پیش انجام شده بود. عباس عراقچی در توییتی در پاسخ به وزیر خارجه بریتانیا نوشته دولت آمریکا مانع از تبادل زندانیان بین ایران و بریتانیا و آمریکا شده. به گفته آقای عراقچی، بریتانیا با این کار خواسته پرداخت بدهی‌هاش به ایران رو به تعویق بندازه. بوریس جانسون نخست وزیر و دومینیک راب وزیر خارجه بریتانیا هم اخیراً در توییت‌های خواستار آزادی انوشه آشوری شدند که الان درست 4 سال در ایران زندانیه. شریعه ایزدی همسر انوشه آشوری زندانی سیاسی از لندن با ماست. خانم ایزدی، پیش از همه میخوام در مورد وضعیت آقای آشوری ازتون بپرسم.
متشکرم از اینکه منو دعوت کردین. من آخرین بار با شوهرم امروز صحبت کردم. وضعیتشون مثل روال عادیه، ولی خب همه به شدت از گرفتن کرونا میترسن، به خصوص گونه جدید دلتاش که الان خیلی زیاده و تو اوینم که میدونیم موارد ابتلا خیلی بالا بوده واقعا. ولی خب وضعیت روحی زندانیا خیلی الان میشه گفت متزلزله، برای اینکه الان چندین هفته است که ما خیلی شایعات زیادی میشنویم در مورد تبادل زندانیان و توافقایی که بین دولت‌ها ایجاد شده، ولی خب اینا به نتیجه نمیرسه و اینا باعث میشه که میدونین روحیه ها بالا میره، روحیه ها خوب میشه و بعد بلافاصله اتفاقی میفته که همه امید ما از بین میره. این نکته‌ای که آقای عراقچی گفته جزئیاتی در موردش میدونید؟ ایشون مدعی شدن که ایران آماده تبادل زندانیان بوده اما آمریکا به شکلی کارشکنی کرده. ببینین وقتی ما در این مورد از وزارت امور خارجه انگلیس سوال میکنیم، ما اخیراً ملاقات داشتیم با آقای دامینیک راب حضوراً و به ما گفتن که به یک موافقتی بسیار نزدیک شدن با ایران، ولی متاسفانه در آخرین قدم این موافقت به هم خورد. دلیلش رو به ما نگفتن و وقتی ما سوال میکنیم که چرا وقتی صحبت‌های مقامات ایرانی رو بهشون یادآوری میکنیم، میگن که اینا یه نوع بازیای به اصطلاح فکریه که ایرانی‌ها دارن میکنن و قصدشون فقط اینه که واقعا آزار بدن خانواده ها رو. بنابراین ما نمیدونیم واقعا باید کیو باور کنیم، ولی واقعا امیدواریم که یه موافقتی نزدیک باشه برای همه زندانیان. ممنونم از شما. شری ایزدی، همسر انوشه آشوری، زندانی سیاسی دو تابعیتی در تهران. ممنونم از شما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این رو اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید، با زیرنویس فارسی و عربی و عبری و انگلیسی هم ساعتی بعد از اون در دسترس شماست. ممنون از همراهیتون با این برنامه. تا برنامه بعدی، بدرود.